بسم الله الرحمن الرحیم. دین یه برنامه اساساً و اولاً بر اساس منافع انسان، منافع دنیایی و آخرتش. خدا از چیزی که من برام ضرر داشته باشه ناراحت میشه. خدا از کاری که من باید بکنم به نفع خودم خوشحال میشه. لو لم ینه الله سبحانه عن محارمه لوجب ان یجتنبها العاقل. اگر خدا نهی نکرده بود از حرام، عاقل باید خودش ازش اجتناب میکرد. میگه خب به ضرر منه، چرا این کار انجام بدم؟ مثل اون داستانی که خداوند متعال فرمود یا رسول من از جعفر تشکر میکنم. برو ازش بپرس برای چی؟ برای یه خصلت‌های خوبی که داشت قبل از اینکه مسلمون بشه. بعد ایشون عرضه می‌دارد یکیش این بود که من شراب هیچ وقت نخوردم. گفتم چرا یک چیزی بخورم که عقلم زائل بشه؟ زنا هیچ وقت نکردم، نمیدونم بت هیچ وقت نپرستیدم، برای اینکه دیدم کاری غلطیه. خدا هم فرمود که من خوشم اومد از حضرت جعفر. چرا؟ چون کار به ضرر خودت نمی کردی. آفرین. گناه یعنی این.